درود بر شما. طاهری سفر هستم با اخبار امروز جمعه 25 مارد. المسبک اتنبایف رئیس جمهوری قرقیزستان گفت امیدوار است ماه می آینده ضمن سفرش به تاجیکستان دو طرف در مسئله تعیین و علامتگذاری مرز به موافقه برسند. المسبک اتنبایف در این باره روز 24 مارد در حضور خبرنگاران در شهر بیشکک صحبت کرد. مثلا با توجیکان این مسئله بهتر حل می شود. خدا خواهد در ماه می ما با پرزیدنت تاجیکستان محترم رحمان در مسئله تشخیص و علامتگذاری مرز سازشنامه امضا میکنیم. ما با آنها موقع مشترک پیدا کرده ایم و سالهای نزدیک این مشکل رفع می گردد. رئیس جمهور قرقیزستان در این باره بعد از پیچیده شدن وضع در یکی از منطقه‌های بحث برانگیز مرزی کشور با ازبکستان و به آنجا کشیدن نیروهای اضافی سخن گفت. بیشتر از 400 کیلومتر مرزی بین تاجیکستان و قرقیزستان تشخیص و علامت گذاری نشده است و گاه‌ها بین مردم روستاهای مرزی به خصوص در ولایت سوغد و بادکند جنجال و مناقشه برخاسته و با قتل و خونریزی هم انجام یافته است. انتظار می رود هفته آینده فرانک والتر شتینمایر وزیر امور خارجه آلمان و رئیس دوره‌ای سازمان امنیت و همکاری اروپا به دوشنبه سفر کند. در وزارت امور خارجه روز 25 مارد به رادیو آزادی گفتند دیپلمات بلندپایه اروپایی روز 1 اپریل وارد دوشنبه می شود و در جریان سفر با امام علی رحمان رئیس جمهور و سیراج الدین اسلف وزیر امور خارجه همکاری ها با سازمان امنیت و همکاری اروپا و همین گونه دورنمای روابط با آلمان را بررسی می کند. هم آلمان و هم سازمان امنیت و همکاری اروپا به تاجیکستان برای اصلاحات اقتصادی و سیاسی کمک می کنند. سفارت تاجیکستان در مسکو گفت گزارشات درباره حمله به یک گروه مهاجران تاجیک را تحقیق می کند که در جریان آن حمله 3 نفر زخمی شدند. در سفارت روز 25 مارد به رادیو آزادی گفتند حادثه شب 24 و 25 مارد در شهر سانکت پتربورگ صورت گرفته و با کاردکشی و تیراندازی به پایان رسیده است. 2 نفر را با زخم کارد و دیگری را با زخم تیر تفنگ پنوماتیکی برای معالجه به شفاخانه بردند. بنابر گزارش‌ها مناقشه و زنازنی بین دو گروه از تاجیکان بعد کنسرتی نوروزی به وقوع پیوسته است و پلیس روسیه در این زمینه پرونده جنایی باز کرده است. در شهر سانکت پتربورگ تقریبا 90,000 از شهروندان تاجیکستان کار و زندگی می‌کنند. فرهنگستان سلطنتی شویتس که جایزه ادبیات نوبل را اعطا می‌کند بعد از 27 سال سکوت فتوای بنیانگذار جمهوری اسلامی ایران برای قتل سلمون رشدی نویسنده بریتانیایی را محکوم کرد. فرهنگستان روز 24 مارد با نشر بیانیه رسمی گفت فتوای مرگ و وعده پاداش برای قتل سلمون رشدی نقض برملای قانون‌های بین المللی است. چند پیش 40 رسانه دولتی ایران نوشتند که پاداش برای قتل سلمون رشدی مؤلف کتاب آیات شیطانی تا $600,000 زیاد شده است. آیت الله خمینی بنیانگذار جمهوری اسلامی ایران سال 1989 کتاب آیات شیطانی سلمون رشدی را که درباره حضرت محمد و قرآن است کفرآمیز دانست و فتوای مرگ او را صادر کرد. سید کبیر یوسفوف مرزبانی تاجیک با وجود بیماری بستری بودنش نی و دیگر اسباب موسیقی می نوازد و امیدوار است به زودی شفا می یابد. سید کبیر 21 ساله اول ماه فوریه در درگیری با قاچاقبران مواد مخدر در بدخشان از کمرش زخمی شد و از راه رفتن ماند. طبیبان میگویند برای شفای کامل یافتن مرزبانی تاجیک از ناحیه شوراباد فرصت لازم است. چندین مرزبان تاجیک در سالهای اخیر از طریق قاچاقبران مواد مخدر از افغانستان کشته و یا زخمی شدند. میرزانبی خالقزاد و شادمان یتیم به زیارت سید کبیر رفتند. ما که بایال دیگه کارم کردن نمیتونم بگم چیم خیلی چی باشه اگم خونه اگم چی. مصاحبه کامل با سید کبیر در وبسایت azadi.org. باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا و همسرش میشل در مهمانی رسمی در شهر بوئنوس آیرس رقصی تانگو کردند. در مهمانی موریسیو ماکری رئیس جمهوری آرژانتین یک رقاصه کسبی رئیس جمهوری آمریکا را به صحنه خواست ولی اوباما دعوت را نپذیرفت اما بالاخره به رقص برآمد. بعدا میشل اوباما هم با رقاصه کسبی رقصید. در 20 سال اخیر بار اول است که رئیس جمهوری آمریکا به آرژانتین سفری رسمی انجام می‌دهد.
و اخبار و ویدیوهای بیشتر در وبسایت آزادی، در صفحه‌های ما در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم زمینه رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه.